سلام، میخوام با چند تا مثال اشتباهات مفهومی و تخصصی یا conceptual and technical errors رو براتون توضیح بدم. قبلا هم اشاره کردم اینا از خطرناکترین نوع اشتباهات هستن و هسته علم رو تحریف میکنن. هر رشته علمی واژگان دقیق و تعریف شده ای داره. قبلا هم اشاره کردم. یه مثال پزشکی میزنم. ترجمه هایپرتنشن به معنای فشار خون بالا به استرس یا تنش عصبی. خب این اشتباه میتونه منجر به تشخیص و درمان کاملا اشتباه بشه. و در یه مثال مهندسی ترجمه تالرنس به معنای بازه مجاز انحراف به تحمل. اینم باعث خطا در ساخت و تولید قطعات میشه. و مثال شیمی هم بزنم براتون. اشتباه گرفتن کامپوند به معنای ترکیب یا میکسچر به معنای مخلوط که دو مفهوم بنیادی متفاوت دارن واقعا کلا معنی و مفهوم متن رو عوض میکنه. در جلسات بعدی مثالهای بعدی رو توضیح میدم براتون. لایک کنید و نظراتتون رو بنویسید برام.